مثلا پویانه، مثلا من با یه ویدیوی باحال از بازی فورتنایت دیگه دم سیزن و داره آپدیت سیزن رو گفتم بزنید بریم برای شروع تا هم سیزن 5 رو بریم تا سیزن 6 نیومده و سیزن 6 که بیاد به محض اینکه این سیزن 6 که بیاد ما همون موقع میریم اگر که اینترنت اجازه بده. خیلی غمگینه آقای جهرمی، لطفاً به ما اجازه اینو بده که ما بتونیم این آپدیت رو همون موقع بریم و برای بچه‌های درون گوشی براشون این ویدیو رو آپلود بکنیم. خب بریم ببینیم اینا بتل پس و آیتم شاپ یه اسکین باحال بهش اضافه شده. من نوب نیستم چون لولم 17 دیگه، 17 نوب حساب میشه و من توی گوش این اصلی بود اسکین کریتوس و که من نوع اسکینم از وی باکس های بالا میبینیم من چقدر توی آیتم شاپ سر میزنم و همه اسکینا رو دارم و از این حرفا. لیزر بیم هم خیلی خوشم میاد، نمیدونم برای چی. جوکر خیلی باحاله، بزنید بریم برای شروع. سولو میرم چون تک یه نفرم و نمیتونم چند نفره برم. بزنید بریم برای شروع. سولو سابسکرایب زمانی کنارشم یادتون نره و اون لایک زیبا با اون انگشت زیباتون رو بزنید روی صفحه و همین الان لایک بکنید. سولو آفرین بذارید بریم برای شروع. خب اینا وی باکسه، نمیدونم قیمتاشون چقدره، نمیدونم فکر کنم 3 میلیون باشه، 100 تومن 200 تومن قیمتاشون بالاه. یعنی خب من توی گوشی لولم 50 بوده و نوب نیستم. بچه ها اگر دوست دارید پارت 2 رو براتون آپلود بکنم با موس و کیبورد، با کیبورد ریزر هانسمن مینی و یه موس خیلی خیلی باحال نه ولی با کیبورد میرم. حالا با کیبوردی که مثلا یه ذره صداش تو مخه، ولی حالا انتخاب با خودت تو. اگر دوست داری توی سیزن 6 با کیبورد و موس برم همین الان توی کامنت بنویس یا با همین دسته خود PS4. بچه‌ها توی گوشی اصلا با همون الان من با اینترنت گوشی اومدم دارم باز میکنم و اینترنت گوشی رو وصل کردم به PS4 و لگ نیست اصلا، ولی تو گوشی با همون اینترنت خیلی لگه. من نمیدونم برای چی، با اینکه توی گوشی باید قطعا قوی تر باشه چون دیگه به جایی وصل نیست. خب اینجا هم دلم برای نقطه صفر میسوزه ها. این نقطه صفر این آبیه رو میبینید، بعضیاتون میدونید، برای بعضی هم میگم که نمیدونم. نقطه صفر قرار توی سیزن 6 که یه چند روز دیگه میاد هی ناپایدارتر داره میشه و داره میشه و دیگه داره کم کم از بین میره. بازیش باحاله، میدونید چی میگم، خیلی باحاله، دوستش دارم واقعا. اینجا یه پرزنت پارک یه دونه چالش گذاشته خود فورتنایت. من هرچی خواستم تلاش کنم نشد، یعنی پیدا نکردم. چند تا کتاب آشپزیه که باید ببری از این طرف تا توی بتل پس 6 بتونید بتل پس 6 رو دریافت بکنید. بالا سرمون رو بسازیم که کسی پررویی نکنه. البته کسی پررویی کنه میزنیم دهنش. امیدوارم زود زوم نشه چون پرزنت پاک اکثر اوقات زود زوم میشه. جون به ما میدی برای چی؟ ما قراره از کسی دمیج بخورم، البته با پیککس. آره آفرین خودت کارتو خوب بلدی با 35 تاتی. من کی رو بکشم خدا وکیلی. خب یه دونه چند تا کتاب اینجا باید ببری، فقط هم یه 2 تا گام پشت سر هم شبیه هم داد. برای چی؟ اوه لک شد بچه ها. آقای جهرامی با ما یار نیست. دیدمون
وایسا باید کار داره. وایسا خدا وکیلی باید کار داره. نیادن این طرف ما رو دیده باشه. خدایا کمکم کن. من نوب نیستم ولی میترسم. بریم بمیر. کشتم. بعد هم موقعی که میدیدمش چند تا دمیج سگی بهش میزدم. ولی بریم ردیاب کن زودتر. به دست زیبا میخوام برای بچه های در گوشی ویکتوری رو بزن. خوبه پرو هم بود مثل اینکه. البته من بازی میکنم ولی ماشالله شیلت پر کن کسی نسنده. اوه انمی رو برم انشالله بزنه. اوه احمق. پروه واقعا پروه. با تکتیکال میزه. تکتیکال قویه. من تکتیکال نداشتم. حیف شد. خب دوست خدای اسکینگال نداری با این اسکینی که داری. واقعا زمونه تغییر کرد. واقعا چرا؟ بچه اگه میخوایم بتل پس سیزن 6 رو دریافت بکنید فکر کنم بتل پس منفجری و باحاله. این کتابا رو پیدا کنید. باید چند تا کار بکنید و از این حرفا. میتونید تو اینترنت بزنید. توی گوگل بزنید براتون میاره. بزنید چگونه میتونید فری بتل پس سیزن 6 رو دریافت بکنید. برقص حاجی. اوه اسمین موز خیلی دوستش دارم. هلو حاجی فرار نکن حاجی. یه مپ جایی که میخوایم بریم. نه اینجا اگه بریم خیلی زودیم. بچه من یه دونه خونه اجدادی دارم که اینجا الان میبرم میتونی کیف کنی. من همیشه وقتی پلی میدم البته شلوغ نیست یاد. الان نمیدونم یه ذره بیان پایین‌تر معلوم میشه. من خونه اجدادی دارم. خود فورتنایت بهم دادش. نه واقعا من هر موقع که پلی میدم میام اینجا. این خونه ها روبرو هست. پس اگه خواستین بیاین فورتنایت اینجا منو میتونین پیدا کنین. همیشه اینجا هم ولی دیگه بدم اومده ازش جدیدن. آبالفازیه که اینجاست. yes من تا با پیککسه بزنم. گوش حاجی اومد از اینجا بزنم. نوب داگ یا من نوب داگم اون قراره من. بچه ها جای حساس بازی. این خونه خیلی پیچیده است. میترسم بزنه. خوبه کل خونه رو درو کن. من یه جا همه چی تو دریافت میکنم. خوبه تو فعلا دنبال جمع کردن بیل و شیلد و بالیچی باش. من کارت دارم. نمیذارم از خونه فرار کنید. خونه اجدادی منو از من گرفتن و نمیذارم من برم. خیلی ناراحت کنه. فکرم رفت. ترسو بود اون یارو.
ایناش احمق درم بست. ایناش باد شد براش حقش عوضی زد به یارو. خونه اجدادی منه دیگه. باتال زدش بی پدر. ایناش اینا خودش نه ریپورتش برای چی بدیم؟ حتما دیگه نه این یکی دیگه بود. اوکی حواسم رو فکرم با پیستول رفتم براش. بچه من نوب شدم. خدایا من چقدر نوب داگم. خدایا رحم کن. خدایا آبرو شرفمو نبر. خیلی نوب داگم من. تو گوشه دیگه هر وقت خواستین با کسی بازی کنین وقتی باختین تقصیر شما بود بگین لگ بودم. ولی الان من لگم نبودم که بگم لگ بودم حاجی ببخشید به مولا ما لگ بودیم و از این حرفا. لگ نبودم. بچه این دست پایانیه. میدونم هیچ ویکتوری رویال نگرفتیم. همین که شما این بازی رو دوست دارین و استقبال کنید من قول میدم برگردم پروتر و زیباتر و ایزیتر و ویکتوری رویال تر و ترتر و خیلی بالتر و دیگه همین. دست آخرم با خودتو بریم سابسکرایبم کردی زنگوله هم زدی یه بار دیگه چک کن چون یوتیوب سابا رو میپرونه. دمت گرم حاجی یا آبجی حاجی ها. کدوم عوضی زد داشتی میرفتیم رو بیلش چیکار میشدیم. پس بذاره بیل بچینیم این درختار که اوه نمیشه. همین چند تا رو داریم و همینو. بله خب من میخوام ببرمتون یه جای باحال که همیشه از اینجا که شروع میکنم من کلا جاهای مختلف میام. اون خونه اجدادی هم بری نگاه کنید. اون یه دونه زیرزمین داره. اونو کلا قشنگ با پیککس بزنین دیواراشو خراب کنین و این کارا بکنین بیلد به دست بیارین. بیلد مهمه ولی من بیلدر نیستم. اگه بیلدرین اونجا رو قطعا میشناسین چون انمی همه بیشتر یکی لنگ کرد اینجا بیخیال. این ماشین هم نگاه کنین مثلا یه دونه الان کنم شاتگان باشه. شاتگان الکی نزدیک شدم بهتون گفتم شاتگان. فکر نکنم من اینم باز کن برام. دمت گرم حاجی گام بده. شاتگان به درد نمیخواد. بشین اینو پر بزن حاجی بزن بر بدن شاد بشی. دست آخری میخوام وین بگیرم خدا وکیلی. آبرومو نبر. حتی اگه مردی نمیر. جمله زیبا وقتی میخوای به کسی انرژی بدی. حتی اگه مردی نمیر. اینجا یکی هست که میخواد انمی بزنه چون اینا همه‌شون الان من چی گفتم بهتون؟ میخواد یکی بزنه. خب همه میخوان ما رو بزنن. نه منو همو میزنه. بیخیال من حرف نزنم به نفع هممونه. فقط یه ذره بشینیم. اینجا اومدیم یا نه؟ برای گان نیست. چرا اینجا گان نیست؟ چرا اینجا اقدر ساکته؟ کسی نیست؟ کسی گان نداره؟ واقعا چرا؟ تکتیکالی چیزی؟ البته چون من میگم تکتیکال خب
یه دونه رگباری زیبا هم بده بمون. بذاریم بریم ببینیم رگباری نست. نه نیست. خدایا دیگه این واقعا دیگه دارم با خودم شک میکنم. خدایا یه دونه انمی هم بیار. این دیگه همه جا هست. باید بگردی. خب لب ساحل بریم ببینیم تزی نیست. برو. اینجا یه نفر از قبل بود نه؟ اینجا همشه یک دانه انمی زیبا و ایزی و پیزی هست که به راحتی میمیره اگه ما رو نکشه. هر کی رو گفتم به آسونی میکشیمش اینم بدونیم. خب خودم ترسیدم بچه ها. خون ترسیدم یه فکرم انمی هست. شاتگان بیخیال که اینجا شاتگان خونه است. خب برای مینی شیلد به درد نمیخوره. برش میداشتی من بد نبودا. اینجا یعنی پر از انمیه. انگار یکی خواب اینجا. اوکی. یا ابوالفضل. خب یا اینو برداریم. گانه جدیده فکر کنم. آره نیده بودم انشاءالله. تو گوشی نیدم. زوم حرکت به چه زیبا و ایزی داره حرکت میکنه. اگه بیاد برامون دیگه کارمون تمومه. بچه ایدن گوشی یه وین زیبا هم براتون بگیرم و دیگه از این حرفا و 44 تا. نه این گانه به درد نمیخواد. تیر ندارم بچه ها. تیر ندارم. مثلا 2 تا انمی با هم بکشن میتونم ولی مثلا 3-4 تا رو کفاف نمیده تیرم مثلا نه ولی واقعا کفاف نمیده. بچه ها استرس دارن. استرس ایزی. اینجا شلوغه. اینجا با آدم شوخی ندارن. شاتگان به درد میخوره. بله. اینجا بود هر کی بود همینجاها بود. برا ما هم اینشو گرفت. اوه بذار ببینیم کی داره فوزونی میکنه. با هم اخم بریم برای کشتن انمی. بپر دیگه احمد. البته خودم میدونم انمیه. نه نمیدونم. انمی با خودش یارش کرده. نمیدونم. منبع انمی همینجاست. بودو. اینا چی هن اینجا؟ همینو بزنیم همون شیل بده. خودش شیل اون الان سرد میشه. خوبه. فقط بعد زدن این انمی ها میریزن سرت. چون نه صدا ایجاد میکنین الان
او بچه ها داریم به وین نزدیک میشیم برای که ویکتوری رویال زیبا ایزی پیزی میزی. بچه ها هیچی نمیگن، لذت ببریم چون فکر نکنم دووم بیاریم. منبع بات بچه ها عرق کردن ناجور. خطری اوضاع منم زیر خاکی بریم. زیر خاکی برو دیگه. اوناش بزنیم یه دمید سگی. چی بگم؟ چی بگم؟ چرا من هر وقت خودم میرم میشم پرو، الان شدم نوب. چی بگم؟ ولی دمت گرم. خب الان یه شوک زیبا بهت وارد کردم. اول یه ذره غمگینت کردم، بعد یه شوک زیبا بهت وارد کردم و الان میدونم پشمات ریخته. اگه هنسفیری هم تو گوشه باشه. بله خب دمت گرم تا اینجا ویدیو با ما همراه بودید. بریم تا سیزن 6 برگردم پر قدرت و زیبا رو یه چند روزم بدم به یه چند تا هم درس بود هم خود گرفتن این بازی بود، یعنی دانلود کردنشون. من اینترنت یه ذره قیمت میره بالا و نمیشه دانلود کرد، پس یه دونه شبانه بگیرید و پرقدرت استفاده کنید و با آقای جهرمی بگید لطفا اینترنت رو پرقدرت بذاره. ممنون که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. بریم لابی ببینیم چه خبره. بریم لابی. خدافظ تا ویدیو بعدی. اگر خوشتون اومد از این ویدیو یه لایک زیبا و سابسکرایب و زنگوله کنارش هم یادت نره. بغلت میکنم از همین راه دو. ممنون. بریم لابی ببینیم اسکین گان چیزی اضافه نشد و اون موقع بگیم خدافظ و خدافظ. نه آیتم شاپ هیچ خبری نیست. بله اینو هر کی میبینم داره این اسکین از این چیز خوشم میاد. خدافظ تا ویدیو بعدی. همین اگر اجازه بده وقت براتون ویدیو رو آپلود میکنم. اگر بشه از هیتمن اگر 2 ساعت بچه ها 2 ساعت دیگه بچه ها 2 ساعت دیگه میان ببین، یعنی خودم میرم ببینم چه اسکین های اضافه شده. اگرم بشه یه ویدیو میگیرم که با اون اسکین ها بهتون نشون بدم اون اسکین ها رو از این بعد کانال رو پر کنیم با فورتنایت. خیلی خوشم میاد داستان فورتنایت آشنا شدن هم بهتون میگم در پارتای بعدی. خدافظ تا ویدیو بعدی. اوت.